سلام به روی ماهتون. خیلی خوش اومدید به دوره آموزشی اجرای تابلوهای ماه. من محدثه طالبی هستم و اینجا در این آموزش قراره بهتون به صورت 0 تا 100 اجرای تخصصی تابلوهای ماه رو آموزش بدم، جوری که خیلی راحت میتونید یاد بگیرید و حتی میتونید ازش کسب درآمد داشته باشید. میدونم که خیلی شوق و ذوق دارید که هرچه سریعتر اجرای این تابلوها رو یاد بگیرید و برای خودتون کلی تابلوهای خوشگل درست کنید. ولی خب قبل از هر چیزی من لازم دونستم که طی یک حالا معرفی کلی همه ابزار و مواد و متریالی که احتیاج دارید تا بتونید تابلوهای ماه رو باهاش اجرا بکنید رو بهتون معرفی کنم، بگم از کجا میتونید تهیهش بکنید که ان شاءالله وقتی که توی پارتای بعدی وارد پارتای آموزشی شدیم دیگه تمرکزتون رو بذارید روی آموزش و حواستون به این نره که مثلا خب محدثه قلمو رو از کجا خریده، این کارنک رو از کجا باید بخرم، نمیدونم پرایمر باید از کجا تهیه بشه و کلی از این سوالایی که ممکنه توی ذهنتون پیش بیاد. برای همین گفتم اول از همه تا یک حالا معرفی کلی به صورت کاملا حالا خلاصه‌وار بهتون بگم که چه موادی احتیاج داریم. ان شاءالله وارد پارتای بعدی که شدیم طریق استفاده از هر کدومشون رو هم بهتون میگم. خب میتونم بگم بیشتر از 90% وسیله هایی که ما برای تابلوی ماه بهش احتیاج داریم رو میتونید از لوازم ساختمونی ها تهیه کنید. لوازم ساختمونی ها احتمالاً دیدید به چشمتون خورده. ببینید ما یه سری فروشگاه لوازم هنری داریم، لوازم ساختمونی داریم و رنگ فروشی. شما وسیله هایی که ما احتیاج داریم رو میتونید از لوازم ساختمونی ها و از رنگ فروشی ها تهیه کنید. برای تابلوهای دکوراتیوی که خیلی تخصصی تر هستن نیاز به ابزار هنری داریم که باید اونا رو از لوازم هنری ها تهیه کنیم. اما واسه تابلوی ماه اصلا احتیاجی نیستش که بریم کلی هزینه کنیم. خیلی راحت میتونیم همه وسیله‌هایی که احتیاج داریم از لوازم ساختمونی ها تهیه کنیم که هم قیمتش مناسب تره و هم در دسترس تر و راحت تر میتونیم اونها رو تهیه کنیم. و بیشتر وسیله‌ای هم که اینجا میبینید رو من خودم هم از لوازم ساختمونی ها تهیه کردم. حالا بریم دونه دونه با این وسیله ها آشنا بشیم. خب اولین وسیله خیلی مهمی که برای اجرای تابلوهای ماه بهش نیاز داریم طبیعتاً بیس کارمون و سطح کارمونه. بچه‌ها اینکه بیس چیه؟ ببینید ما توی اجرای نقاشی و کلا اجرای تابلو به یه سطحی احتیاج داریم که روش کار کنیم. حالا اون سطح میتونه بوم نقاشی باشه، میتونه این وسیله که الان دستمه بیس MDF خام باشه یا مثلا کاغذ باشه و هر چیز دیگه ای که ما توی تابلوهای ما همونطور که گفتم از بیس MDF خام استفاده میکنیم. این که حالا این بیس چی هستش، باید ضخامتش چطور باشه و از کجا میتونید تهیه بکنید رو به صورت کامل و مجزا و خیلی حالا مفصل‌تر توی پارتای بعدی براتون کامل توضیح دادم. فقط الان اینجا خواستم که ببینیدش. وسیله بعدی که احتیاج داریم زیرساز یا پرایمر و چسب چوبه. اینکه زیرساز چیه، چرا باید استفاده بکنیم رو باز توی پارتای بعدی براتون کامل توضیح دادم، اصلا نگران نباشید. الان فقط خواستم که بهتون نشون بدم که بتونید تهیهش کنید. من از پرایمر برند نیپون استفاده می‌کنم. پرایمر اکریلیک میتونید تهیه بکنید. این برند نیپونه که من خیلی ازش راضی هستم. حالا شما میتونید برندهای دیگه هم استفاده بکنید، ولی خب اگه تونستید اینو پیدا بکنید خب خیلی بهتره. از لوازم ساختمونی ها اگه اینو پیدا نکردید میتونید از چسب چوب هم که معرف حضور همتون هستش استفاده کنید. جفتش برای زیرسازی استفاده میشه، هیچ فرق خاصی هم با هم دیگه ندارن. از هر کدومش تونستید استفاده بکنید اوکیه. من خودم از حالا پرایمر استفاده میکنم. وسیله بعدی که احتیاج داریم قلموهای ساختمونی هستن. ببینید ما برای اجرای تابلوهای ماه نیاز داریم یه سری بافت‌های خیلی زبری ایجاد بکنیم که فقط با این قلموهای زبر ساختمونی قابل اجران و با قلموهای نرم هنری یعنی به درد ما برای تابلوهای ماه نمیخوره و نمیشه استفاده خاصی ازشون کرد. بهتر از همین قلمو تهیه بکنید که ببینید تک‌های مختلفی هم دارن. مثلا حالا این قلموهای ساختمونی نقاشی هستن که یه دونه پکش فکر می‌کنم الان 90 تومن یا 100,000 تومن باشه که خب تعداد زیاد قلمو داره. میتونید ازش حالا برای رنگ‌آمیزی هم توی پارت‌های بعدی استفاده کنید که بهتون پیشنهاد می‌کنم تهیهش کنید. حالا اگه هم خواستید میتونید تکی تکی بگیرید، لازم نیستش حتما پکش رو تهیه کنید، ولی به این قلموها رو هم حتما تهیه کنید. ببینید انواع مختلفی داره. مثلا این الان توی سایزهای کوچیک‌تر، الان کوچیک‌ترین سایزشه، توی سایزهای پهن‌تر هم وجود داره که البته من به نظرم همین سایز اوکی براتون و میتونید اینو تهیه بکنید. قلم‌های مختلفی میتونید تهیه بکنید که از لوازم ساختمونی ها حتما بخریدش که قیمتش مناسب تره و اینا به کار ما میاد برای تابلوهای ماه. اوکی. خب وسیله دیگه که احتیاج داریم کاردک‌های هنریه. کاردک ها هم حالا شما اگه اینا هم نداشته باشید من توی آموزشا بهتون میگم که با چی میتونید کار کنید، ولی خب اگه داشته باشید کارتون راحت تر میکنه. اینا رو هم توی لوازم ساختمونی ها هستش. حالا توی ابزار فروشی ها توی لوازم هنری ها هم میتونید بخرید اینها رو. اگه توی لوازم ساختمونی ها پیداش نکردید از اونجا میتونید تهیه کنید.
و لازمه دیگه برای صاف و صوف کردن یه سری از قسمت‌های خمیر که می‌خوایم حالا بافت‌های خوشگل‌تری به کارمون بدیم و البته برای اجرای بافت‌های شکسته نور که حتما بعداً براتون توضیح میدم که منظورم چیه. البته از چاقو هم میتونید استفاده بکنید به جای حالا اون بافت‌های شکسته نوری که گفتم، ولی خب کاردک داشته باشید خیلی کارتون راحت میکنه. وسیله بعدی که احتیاج داریم و اگه میخواید که تابلوهای دکوراتیو رو همینجوری ادامه بدید و کار کنید نیاز به قلتک دارید. شما حتما از قلتک ها استفاده بکنید برای رنگ زمینه، برای پرایمر زدن و خیلی کارتون رو راحت تر میکنه و خیلی سریعتر و خوشگلتر و یک دست در کارتون رو اجرا میتونید بکنید. که این قلتک های هنری رو هم میتونید از حالا لوازم ساختمانی ها تهیه کنید. دارن توی سایزهای کوچولو و این سایز فکر کنم سایز متوسط، سایز 20 سانتی داره، 10 سانتی داره و حالا هر سایزی که دوست داشتید و احساس کردید که براتون مناسب تره میتونید ازش استفاده کنید و تهیه‌اش کنید. یه وسیله دیگه که احتیاج داریم ابر هستش که ما از این ابرها هم برای بافت زدن و حتی رنگ‌آمیزی کردن یه سری از قسمت‌های تابلوی ماه استفاده می‌کنیم که اینها رو هم مجددا میتونید از لوازم ساختمانی تهیه کنید. البته بعضی از پلاستیک فروشی‌ها هم فکر می‌کنم باید داشته باشن که حالا فرقی نداره از هر جای تهیه کردید، خیلی تفاوت قیمت نداره. وسیله دیگه که احتیاج داریم که میتونید از لوازم ساختمانی ها بگیرید سنباده هستش. سنباده‌ای که ما استفاده میکنیم نباید خیلی زبر باشه نه خیلی نرم باشه. اگه خیلی نرم باشه که اون سطحی که ما میخوایم رو خیلی صاف و صیقلی نمیکنه. اگه هم خیلی زبر باشه که اصلا قشنگ اون بافتایی که ما اجرا کردیم همه رو خراب میکنه. برای همین یک سنباده مدیوم متوسط بگیرید. اینی که من گرفتم شمارهش P180. خب خیلی حالا کلا خوبه از لحاظ زبری و نرمی و همیشه از همین استفاده میکنم. شما هم سعی کنید که همین شماره رو اگه تونستید پیدا بکنید. البته میتونید دست بزنید ببینید نه خیلی زبر باشه نه خیلی نرم باشه. وسیله دیگه ای که احتیاج داریم و میتونیم باز از لوازم ساختمانی ها تهیه بکنیم، اصلی ترین وسیله که میخوایم باهاش خمیرمون رو بسازیم، پودرهای بتونه دردگیر هستن. حالا من عکس کیسه هاش رو و بسته بندی هاش رو براتون میذارم که راحت تر بتونید بگیرید. بهترین برندی که توی بازار هستش پودرای بتونه برند کی پلاسه که الان خیلی توی بازار هم معروفه و میتونید تهیه‌اش بکنید. قیمتشون خیلی مناسبه و خیلی هم حجم زیادی داره که میتونید برای چند تا تابلو ازش استفاده بکنید که من حالا بسته‌شو نیاوردم اینجا. این پودرها هستن که خیلی راحت با آب مخلوطش میکنیم، ملاتمون ساخته میشه و بعد خیلی راحت میتونیم کارمون رو اجرا کنیم که توی پارت‌های بعدی به صورت کاملا مفصل و خیلی تخصصی اینا همه رو بهتون توضیح میدم. فقط خواستم بهتون بگم پودر بتونه درزگیر یا پودر بتونه نقاشی روش نوشته شده یا بتونه گچبری فرقی نداره، ولی اگه بتونید بتونه نقاشی برند کی پلاس رو بگیرید خیلی بهتره. اینم از این. یه چیز خواستم بگم، ببینید برای اجرای تابلوهای ما شما هم میتونید خمیر خودتون بسازید که پیشنهاد من اینه که قطعا خمیر خودتون بسازید چون هم هزینه‌اش کمتره، هم استحکامش بیشتره و هم مقاومت و دوام بیشتری هم داره. حالا بعداً توضیح میدم چرا این پودرها بهتره که استفاده بکنیم به نسبت خمیر تکسچر. و هم جدا از این پودرها همونطور که گفتم میتونید از خمیر تکسچر استفاده بکنید. خمیرهای تکسچری که ما استفاده میکنیم برای تابلوهای ما خمیر تکسچر سرامیک هستن یا سندستون که البته من اینجا فقط خمیر تکسچر سرامیک رو دارم براتون. برند کارم بهترین برنده که میتونید تهیه‌اش کنید. احتمالاً اینها رو تو لوازم ساختمانی ها پیدا نکنید، توی لوازم هنری ها میتونید پیداش بکنید، ولی خب من پیشنهاد نمیدم برای تابلوهای دکوراتیو از این خمیرها استفاده بکنید چون هم قیمت زیادی داره اگه بخواید زیاد ازش استفاده بکنید برای مثلا یک سطح بزرگی، و همین که توی حجمای بالا ترک ممکنه بخوره و اینکه کلا به نظر من خب کار با این خمیر راحت تره، بافت دادنش هم راحت تره، کلا همه کارش هم خیلی به نظر من راحت تر و از در عین حال به صرفه و اقتصادی تر هم هستش. که حالا این برندهای سرامیک، خمیرهای سرامیک اگه کسی هم خواست تهیه‌اش بکنه هم سایز 1 کیلویی داریم ازش، هم از این گالون‌های 4 کیلویی یا 5 کیلویی که میتونید تهیه بکنید. حتما دقت کنید که برند کارم باشه. برندهای دیگه امتحانشون رو پس ندادن، اینها حداقل کمتر حجم کم میکنن و خیلی کمتر ترک میخورن. خب وسیله بعدی که برای رنگ‌آمیزی تابلو ماه بهش احتیاج داریم طبیعتاً رنگ‌ها هستن که ما از رنگ اکریلیک استفاده می‌کنیم. ببینید ما رنگ‌های مختلفی توی بازار داریم، آبرنگ داریم، گواش داریم، رنگ روغن داریم، رنگ اکریلیک داریم، رنگ‌های پلاستیکی داریم، ولی از کدومش استفاده می‌کنیم؟ از رنگ‌های اکریلیک. رنگ‌های اکریلیک رنگ‌هایی هستن که وقتی خشک به سرعت خشک میشن، وقتی خشک میشن ضد آب میشن و دیگه خیلی راحت شما هر چقدر روش دست بکشید هیچ اتفاقی براش نمیافته.
و خیلی راحت میتونید باهاش حالا این تابلوها رو رنگ‌آمیزی کنید. حواستون باشه که رنگ‌های اکریلیک برندهای مختلفی داره. اگه میخواید زیاد هزینه نکنید و باز هم از لوازم ساختمانی‌ها یا رنگ فروشی‌ها رنگ تهیه کنید، پیشنهاد من بهتون رنگ‌های اکریلیک الوانه. کجاست؟ اینجا. رنگ‌های اکریلیک الوان که رنگ‌های خیلی خوبی هستن. من خودم هم استفاده می‌کنم ازشون و واقعا امتحانشون هم پس دادن. اینجوری نیستش که بخوام بگم کیفیت رنگش پایینه، نه، اتفاقا من خودم استفاده کردم برای تابلوهای ما و خیلی راضی هم بودم و هیچ اتفاقی هم براشون نیفتاده. حالا اگه می‌خواید از برند بهتر و قیمت بالاتری و کیفیت بالاتری استفاده بکنید، از برند رپین میتونید استفاده کنید. برند رپین جزو برندهای اکریلیک هستش که ما حتی برای اجرای تابلوهای دکوراتیو دیگه‌ای مثل تابلوهای حالا تخصصی و هنری از این استفاده می‌کنیم ها. این الوانی که گفتم بیشتر برای تابلوهای ماه استفاده میتونید بکنید، ولی بعدها اگه خواستید چنانچه برای تابلوهای دکوراتیو کار کنید، بهتره که حتما از رپین استفاده کنید. حالا الان هم میتونید از رپین استفاده کنید، فرقی نداره. پیشنهاد من اینه که میتونید حتی برای شروع کار اول الوان بگیرید، اگه دیدید که اوکی بودید باهاش و مشکل براتون پیش نیومد و اینها، با همون کار کنید. اگه هم خواستید بعد حالا تجربه بهتری داشته باشید، میتونید از رپین استفاده بکنید، چون بالاخره هر چقدر پیگمنت رنگ ها و کیفیت رنگ ها بالاتر باشن، کار باهاشون هم راحت تره. خب برای تابلوهای ما حالا بستگی داره که شما بخواید چه رنگی داشته باشید، یعنی میخواید تابلوتون رو چه رنگی کنید. خب طبیعتا بیشتر سفید و توسی و اینها هستش دیگه. شما دو تا رنگ لازمه بگیرید، یه دونه رنگ مشکی، برند حالا الوانو دارم بهتون میگم، فقط خواستید برید الوان بگیرید روش دقت کنید نوشته باشه مادر رنگ اکریلیک. بعضی از برندهای الوان رنگ پلاستیکی نوشته مادر رنگ پلاستیک. شما باید مادر رنگ اکریلیک تهیه کنید. خب حواستون به این باشه. خب داشتم میگفتم رنگ مشکی احتیاج دارید و رنگ سفید. رنگ سفید هم دقیقاً مثل همین ظرفا هستش. البته حالا نمیدونم ظرفای کوچیک‌تر داره یا نه، ولی خب از این ظرفا بگید چون سفید زیاد استفاده میشه. مثل همینه سفیدشه. اگه هم خواستید مثل من توی سایزهای بزرگتر و تعداد بیشتری کار کنید، من ببینید مثلا سفیدش رو همیشه اینجوری مثل تکسچری که زیاد بود، سفیدش رو هم گالون میگیرم، سفید مات میگیرم. سفیدهای اکریلیک هم 3 مدل براق داره، نیمه براق داره و مات داره. حتما سعی کنید مات تهیه بکنید که مات خیلی بهتره. رنگش اینجوری زرد، رنگ بسته بندیش که روش هم اگه بخونید نوشته، اینجا نوشته مات. خب من از این بزرگاشم استفاده میکنم. حالا شما اگه خواستید برای شروع کارتون تهیه بکنید، میتونید از همین 1 کیلویی ها تهیه کنید، حتما مات باشه رنگش که استفاده کنید. دو تا رنگ بیشتر لازم نداریم. بعد این که چجوری توسی ساخته میشه رو کاملا طریق ترکیب رنگش بهتون آموزش میدم. یه سری وسیله‌های دیگه ای موندن که ما برای بافت‌های مختلف خوشگل کردن تابلوهامون ازش استفاده می‌کنیم. مثلا میتونید از قیف‌های قنادی استفاده کنید که اینا رو از لوازم قنادی‌ها و پلاستیک فروشی‌ها میتونید تهیه کنید. در حد حالا مثلا 10 تایی بسته براتون برای شروع کار، ولی خب بسته هاش هم انقدر گرون نیستش دیگه، کل بستهش فکر می‌کنم 20000 تومان هم نشه. میتونید تهیه کنید. حالا البته اینی که من دارم یک کوچولو کوچیکه، سایزهای بزرگتر هم داره که میتونید سایزهای بزرگتر هم بگیرید. فقط حواستون باشه وقتی میخواید بگیرید یکم پلاستیکش ضخامت داشته باشه، خیلی مثل نایلون فریزر نرم نباشه، چون پاره میشه سریع و خیلی اذیتتون میکنه. از این قیف ها هم میتونید استفاده کنید. یه وسیله دیگه هم که برای خیلی تخصصی تر اجرا کردن تابلوهاتون ممکنه بهش احتیاج داشته باشید، این حالا توری های آلومینیومی هستن که از لوازم ساختمانی ها مجددا و ابزار فروشی ها میتونید تهیهش کنید. ببینید اینجا من دارمش، اینجوریه، اینجوری بزرگه و خیلی ریز ریز خونه هایی که داره که حالا من بهتون میگم چجوری میشه ازش استفاده کرد. میتونیم اینها رو برش بزنیم، یه سری جاها که خمیرمون خوب وای نمیسته و ممکنه که کوچولو شل باشه، از همین استفاده میکنیم برای اینکه بخوایم بهش حالا بافت بدیم و خیلی خوشگل‌تر و با استقامت بیشتری خمیرمون رو اجرا بکنیم روی سطح کارمون. خب اینم توضیحات مربوط به ابزار و متریالی که برای این آموزش بهش احتیاج داریم که بهتون گفتم میتونید از کجا تهیه بکنید و چه وسیله‌هایی لازم هستش. و همونطور که دیدید اکثرش رو میتونید از لوازم ساختمانی ها تهیه کنید. رنگ‌ها رو هم که اگه لوازم ساختمانی نداشتن از رنگ فروشی ها، اگه چنانچه برند رپین رو خواستید تهیه بکنید و رنگ فروشی ها نداشتن از لوازم هنری ها میتونید تهیه کنید. حالا فقط یه چیزی میمونه، اون هم بیس های MDF هستن که برای کارمون بهش احتیاج داریم و اینکه از کجا بخوایم تهیه بکنیم رو توی پارت بعدی به صورت کامل و دقیق و خیلی مفصل‌تر توضیح میدم. بریم که به امید خدا شروع کنیم این آموزش بسیار جذاب و هیجان انگیز رو.